تاکر کارسون یه ویدیو جدید داده طلا خدا داستانش اومده در مورد زلنسکی صحبت میکنه که گفته آقا چون جنگه سال دیگه انتخابات نداریم، خودم هستم، نگران هیچی هم نباشید. اتفاقات خیلی باحالی رو مرور کرده، جز ویدیو پربینندش بوده، اونو براتون آوردم. عرض درود و ادب دارم به همه شما دوستان. اینجا اخبار خاموشم، فرهاد متقی هستم. برای شما سعی میکنم اخباری بیارم که جای دیگه پیدا نمیکنید. امیدوارم که بتونید ببینید ویدیوها رو، لذت ببرید. امیدوارم از کانال حمایت کنید، سابسکرایب کنید اگه تا حالا سابسکرایب نکردید. این ویدیو و بقیه ویدیوها هم هر موقع که میبینید لطف کنید لایک بزنید، کمک کنید که اخبار درست بدون سانسور به ایرانیای بیشتری در کل دنیا پیشنهاد داده بشه. با من همراه باشید. Hey, it's Tucker Carlson. You may have found yourself wondering recently as the world slides closer to nuclear annihilation than at any time in human history. شاید با خودتون تعجب کرده باشید که ببینید دنیا داره خیلی بیشتر از هر زمان دیگه در دوران معاصر به نابودی هسته‌ای نزدیک میشه. Why exactly are we at war with Russia? تو همچین شرایطی واقعا چرا ما الان در جنگ با روسیه هستیم؟ It seems like there's a pretty significant downside to this particular foreign policy decision, starting with economic collapse and ending potentially with extinction. به نظر میرسه که مضرات این اتفاق و این تصمیم سیاست خارجی به مراتب خیلی بیشتر خواهد بود که از جمله مضرات میشه به نابودی اقتصادی و همچنین حتی میتونه منجر به نابود شدن انقراض انسان ها منجر بشه. So is there a good reason we're doing it? So many innocent young people have been killed. So many hundreds of billions of dollars have been wasted, some of them from the US Treasury. حتما باید دلیل خوبی براش وجود داشته باشه، چون تعداد بسیار زیادی مردم خوب این وسط کشته شدن. صدها بیلیون دلار از پول مردم آمریکا توسط وزارت خزانه داری به هدر رفته. So what's the point? Are we really doing this so the Biden family can repay its debts to the oligarchs who finance their beach house in Rehoboth? واقعا علتش چی میتونه باشه؟ ما داریم همه این کارا رو میکنیم تا دین خانواده بایدن رو به اولیگارشای اوکراین پرداخت کنیم که پول خونه ساحلیشو تو رهوبوت دادن. We're doing it so our government can continue to lie about its illicit biolabs in Eastern Europe? داریم این کارا رو میکنیم تا دولتمون بتونه همچنان در مورد اون لابراتوارهای ساخت سلاح‌های بیولوژیکش همچنان به ما دروغ بگه، اونا که تو اروپا شرقی داشته. So that flabby losers like Toria Nuland and Tony Blinken can feel like they're doing something important with their sad empty lives? داریم این کارو میکنیم تا یه آدمایی مثل توریا نیولند یا تونی بلینکن بتونن احساس کنن که با این زندگی پوچ و بی‌حاصلشون دارن این کار مهم انجام میدن. Really? Honestly, there's got to be a better reason for waging this, the most pointless war of all. واقعا صادقانه و دلیل مهمتری واسه ادامه دادن یه همچین جنگ بی هدف و بی حاصلی وجود داشته باشه. What is it? Well, thankfully, we have an answer. واقعا دلیلش چی میتونه باشه؟ البته بگم خوشبختانه ما یه جوابی براش داریم. The war against Russia, ladies and gentlemen, the war against Putin and for Ukraine is in fact a war for democracy. جنگ بر علیه روسیه خانم و آقایان و بر علیه پوتین و جنگی که کمک میکنه به اوکراین در حقیقت یک نبردی هست برای دموکراسی. Watch and recall the motive. نگاه کنید و انگیزه رو دوباره به خاطر بیارید. The president has said many times we're focused on what we can do to support Ukraine's effort to fight for their democracy. رئیس جمهور بارها گفتن که ما داریم تمام تلاشمون رو میکنیم تا حمایت کنیم از اوکراین برای مبارزه با روسیه و همچنین دفاع از دموکراسی. Democracy must prevail. دموکراسی باید پیروز بشه. The Ukrainian people are fighting the fight for their democracy and in doing so for ours as well. مردم اوکراین دارن مبارزه میکنن برای دموکراسیشون و این کاری که دارن انجام میدن برای ما هم دارن انجام میدن. کمک کردن و حمایت کردن از اوکراین برای پیروزی در این جنگ. And of course, Ukrainian President Zelensky understand that what's at stake in Ukraine. 100% رئیس جمهور زلنسکی متوجه میشه که الان شرایط در اوکراین به چه صورته
و چه چیزی اونجا در خطره؟ is bigger than just his nation. چیزی که در خطر بسیار بزرگتر از کشور و یا ملت خودشه. It is literally a battle for freedom and democracy themselves. به معنای واقعی یک نبردی برای آزادی و دموکراسیه. They are showing the world what an existential fight for democracy looks like. آنها دارن به دنیا نشون میدن که یک نبرد واقعی برای دفاع از دموکراسی چه شکلیه. President Zelensky and the Ukrainians have changed the course of history. رئیس جمهور زلنسکی و اوکراینی ها مسیر تاریخ رو عوض کردن. For the better. البته به سمت بهتر شدن. And we unequivocally are with the Ukrainian people in their fight to remain a sovereign democracy. و ما بدون هر گونه ابهامی در کنار مردم اوکراین هستیم و حمایت میکنیم از نبردشون تا اینکه بتونن حاکمیت دموکراسی خودشون رو حفظ بکنن. Unequivocally with the Ukrainian people to remain a democracy. It's a bipartisan view. بدون ابهام در کنار اوکراین برای اینکه دموکراسی حفظ بشه واقعا یه دیدگاه فراجناحی هم بوده. Democracy must prevail. You just heard noted democracy expert Nancy Pelosi say. دموکراسی باید پیروز بشه. خودتون شنیدید در متخصص دموکراسی نانسی پلوسی اینو گفت. The daughter of the mobbed up mayor of Baltimore. کسی که دختر شهردار بالتیمور، کسی که خودش اونجا یه مافیا زده بودش. As Pelosi puts it, the Ukrainian people are fighting the fight for their democracy and for ours as well. شنیدید که گفتش مردم اوکراین در اونجا مبارزه میکنن نه فقط برای دموکراسی خودشون بلکه برای دموکراسی ما هم. That's right, for ours as well. بله درسته، برای دموکراسی ما هم دارن اونجا مبارزه میکنن. Without Ukrainian democracy, in other words, we can have no democracy here. بدون دموکراسی در اوکراین ما نمیتونیم اینجا دموکراسی داشته باشیم. If the Ukrainians aren't free, neither are we. We must make sure they can vote in Kiev so we can continue to vote in Kansas City. It's really that simple. اگر اوکراینی‌ها آزاد نباشند قطعا ما هم آزاد نیستیم. اوکراینی‌ها باید بتونن در کیف رأی بدن تا ما هم بتونیم اینجا توی کانزاس سیتی رأی بدیم. And yet tonight, we regret to tell you that we have a problem. It looks like they're not going to be able to vote in Kiev. حالا امشب خیلی ناراحتیم از این که باید به شما خبر بدیم که اتفاق بد افتاد، انگار که اونا دیگه نمیتونن تو کیف رأی بدن. Anymore. And no, for once it's not Putin's fault. و برای اولین بار تقصیر پوتین هم نیست این اتفاق. Democracy in Ukraine seems to be suspended by the world's foremost democracy advocate himself, Field Marshal Zelensky. دموکراسی در اوکراین متاسفانه به بنبست خورده، اونم توسط کسی که خودشو بزرگترین طرفدار دموکراسی در دنیا میدونه، آقای مارشال زلنسکی. Watch this. نگاه کنید. Чи будуть в Україні наступного року вибори? خب اینجا دیگه اصلا انگلیسی نیست، من متن رو میخونم. ازش پرسیدن که سال دیگه قرار انتخاباتی باشه یا نه. Це ж питання глобальне. І якщо قیافش همچین چه مظلوم کرد، میگه این سال جهانی الان، گفته اگر ما پیروز بشیم انتخابات خواهد بود. ми переможемо, то будуть, значить не буде військового часу. بر همین دیگه بحث دوران جنگ منتفی خواهد بود، پرت زنش قوانین نظامی، یعنی که وقتی اگر جنگی نباشه در حقیقت Не буде війни, а вибори повинні проходити. انتخابات باید در زمان صلح و آرامش برقرار بشه، وقتی که هیچ جنگی نیستش. داریم که بر طبق قانون هم اینجوریه. У мирний час, коли немає війни, згідно законодавства. So when you have an election, well, he says if we win, we'll let people vote. Otherwise, no. خب شنید چی گفتش؟ میگه که اگر ما برنده بشیم انتخابات خواهد بود، اگر نه مردم نمیتونن رای بدن، انتخاباتی نخواهد بود. You vote when we feel like it, because ultimately we're completely in charge and make all the rules. Your job is to obey or be punished. That's our version of self-government. Self means me. I'm the government. بله. میگه که
اگر ما احساس بکنیم باید رأی بدین میتونید رأی بدید، اگر ما احساس نکنیم اجازه ندارید رأی بدید، به خاطر که ما کاملا در قدرتیم اینجا، تمام قانونا رو خودمون میذاریم. کار شما اینه که از قوانین اطاعت کنید یا محاکمه میشید و این به حال خود حکومت گردانی ماست. از خود هم منظورم خودمه، چون من خودم دولت هستم. Now, that's not just any autocrat. That's our chief ally in the war for democracy. حالا اینم میگه آدم معمولی نیست، این کسیه که جزو رؤسای متحدین ما در جنگ برای دموکراسی داره این حرف رو میزنه. This is the guy who just announced he's likely to cancel next year's elections. این هم آدمی که خیلی راحت اومد اعلام کرد انتخابات سال دیگه کنسله. So you've got to wonder what the Biden administration thinks of this. We can't possibly continue to support Zelensky, that guy. حالا فکر کنیم ببینیم که کابینه بایدن در جواب چی میگه. ما که نمیتونیم بیام از آدمی اینجوری مثل زلنسکی الان حمایت بکنیم. After he said that, can we? اونا بعد از اینکه بعد این حرفو زد واقعا میتونیم حمایت کنیم؟ Because in a clip less than 30 seconds long, he just blew up our entire rationale for supporting his side in the war. چون به خاطر این کلیپی که کمتر از 30 ثانیه هم بود کلا ما تمام منطق ما رو برای حمایت از اون تو این جنگ زیر سوال برد. So we can't support him. Oh, of course we can. ما نمیتونیم ازش حمایت کنیم. معلومه که میتونیم. And we will. Here's Joe Biden from yesterday reaffirming America's unequivocal support for Ukraine. اینم جو بایدنه که دیروز دوباره اومد تأکید کردش حمایت بدون ابهام و بدون سوال آمریکا از اوکراینو. No matter what happened in Russia, we, the United States, will continue to support Ukraine's defense and its sovereignty and its territorial integrity. مهم نیست هر اتفاقی در روسیه بیفته، ما مردم آمریکا بدون هر گونه سوالی همه گونه حمایت خودمون رو از حاکمیت اوکراین، از تمامیت ارضیش و همچنین از دفاع اوکراین حمایتمون رو اعلام کنیم. So to recap, we are currently fighting a war for democracy. خب برای که جمع‌بندی کنیم ما الان داریم برای دفاع از یک دموکراسی می‌جنگیم. On behalf of a leader who just casually announced he's happy to end democracy. برای دفاع از رهبری که همین الان خیلی ساده و معمولی باید اعلام کردش که به خیلی خوشحال از اینکه داره به دموکراسی خاتمه میده. And our democracy supporting leaders have no problem with that. In fact, they're strongly for it. و رهبران حمایت کننده ما هم اصلا هیچ مشکلی با این قضیه نداشتن. در حقیقت میتونیم بگیم خیلی هم از این اتفاق استقبال هم کردن. Shocked? You shouldn't be. Of course they're for it. شوکه شدید؟ برای چی شوکه شدید؟ خب معلومه که باید حمایت هم بکنن. You should have seen this coming. Wars for democracy always cancel democracy. باید میدونستید قاعدتا که اتفاق میفته، به خاطر اینکه جنگ برای دموکراسی معمولا خود دموکراسی کنسل میکنه In the process. در طول مسیر. That's why our leaders love them. برای همینه که رهبرای ما عاشقشن. And they all do it, even the virtuous leaders. Abraham Lincoln suspended habeas corpus. همشون این کارو میکنن. حتی آبراهام لینکلن که یکی از رهبران پرهیزکار ما بوده، اون هم قانون قرار احضار زندانی رو به صورت معلق در آورد. The British government under Winston Churchill threw an entire opposition party into prison and let them rot for the duration, in some cases with their families. دولت انگلستان زمان وینستون چرچیل تمام اپوزیسیون انداخت تو زندان برای مدت نامحدود تا بپوسن. بعضی از اونها رو به همراه خانواده انداخت زندان. So in a war for democracy, you can do anything. خب برای جنگ برای حفظ دموکراسی شما همه کار میتونی بکنی. Imagine what a man might do who has fewer principles. حالا تازه تصور کنید اگر یه آدمی باشه که اصل و اصول کمتری هم داشته باشه. If that man, say, ran Ukraine, he might seize churches, arrest priests, ban all criticism of himself, disappear his political opponents.
اگر یه همچین آدمی یه موقع بذارید که مثلا اوکراین رو بخواد حکومت بکنه، احتمال زیاد کلیساها رو محاصره میکنه، کشیشا رو دستگیر میکنه، تمام انتقادایی که ازش میشه رو همه رو سعی میکنه تو رسانه ها بلاک بکنه، بعد میاد تمام اون رقبای سیاسی خودش رو ناپدید میکنه. And that's happening. و این واقعا اتفاقی که تو اوکراین داره میفته. Just last month, Zelensky threw a man called Gonzalo Lira into prison indefinitely for the crime of daring to write about the Ukrainian government in unflattering ways. این اتفاقی که داره میفته، همین ماه گذشته زلنسکی یک مردی به نام گونزالو لیرا به طور نامحدود انداخت زندان، اونم به جرم این که جرأت کرده بود مطالبی در مورد دولت اوکراین بدون پاچه‌خواری و چاپلوسی بنویسه. Now, what's interesting, what separates this from other such cases, is that Lira is an American citizen. حالا موردی که تقریبا میتونیم بگیم این موضوع از بقیه پرونده جدا میکنه اینه که لیرا شهروند آمریکاست. So Joe Biden, who is quite a bit of SWAT, as they say in Ukraine, could have freed Gonzalo Lira within hours. و جو بایدن که توی اوکراین مشهور به نیروی واکنش سریع، میتونسته کمتر از چند ساعت باعث آزادی گونزالو لیرا بشه. But he didn't. He didn't want to. ولی این کارو نکرد. اصلا نمیخواد این کارو بکنه. He didn't say a word about it. حتی یک کلمه هم در موردش صحبت نکرده. He remains in prison tonight. اون آقای لیرا امشب هم قراره تو زندان بمونه. So that makes you wonder, what's the real motive here? حالا حتما براتون تعجبه که آقا این انگیزه اصلی چیه اینجا؟ When normal people see war, they see death and destruction, sadness and suffering. وقتی مردم عادی جنگ رو میبینن، مرگ رو میبینن، نابودی رو میبینن، درد رو میبینن و قصه و اندوه رو. But that's not what demagogues see. They understand it differently. ولی عوام فریبان اون رو اینجوری نمیبینن. اونو با یک دید دیگه نگاه میکنن. They know that war means power, mostly for them. اونا میدونن که جنگ به معنای قدرته، اونم قدرت برای آنها. During wartime, everything they do can be justified. زمانی که جنگی در میگیره، در زمان جنگ همه اعمال اونها قابل توجیه کردنه. War is the gravest of all emergencies. جنگ از همه اضطرارها اضطراری تره، بزرگتره. Imagine the COVID lockdowns times 1,000 plus drones. شما قرنطینه های ویروس چینی رو در نظر بگیرید، ضرب در 1000 بکنید، یه سری هم بهش پهباد اضافه کنید. Once war breaks out, politicians become gods with the power of life and death. به محض اینکه جنگ شروع میشه، سیاستمدارا تبدیل به خدا میشن با داشتن قدرت مرگ و زندگی. So in a peaceful democracy, you have to debate your political opponents in public, and that's tiresome. در یک دموکراسی صلح‌آمیز شما مجبورید با رقیب سیاسیتون در جمع یا در جمع مناظره بکنید که بسیار کلافه کننده است. But in a war for democracy, you can just throw them in jail or have them executed. اما در جنگ برای دموکراسی شما میتونید خیلی راحت بندازید زندان یا اینکه اصلا بدید اعدامشون بکنن. You can see that many in Washington are looking forward to that moment. اصلا میبینید که خیلی تو واشنگتن آرزوی دیدن همچین لحظه‌ای رو دارن. And that may be why they so fervently support Joe Biden, even many Republicans, against a potential opponent, the only opponent who opposes the war in Ukraine. برای همینم احتمالاً متوجه میشید چرا یه عده در واشنگتن انقدر با حرارت دارن از جو بایدن حمایت میکنن، حتی یه سریشون هم جمهوری خواهن، اونم در برابر رقیبی که تنها رقیبی که میتونه پیروز بشه و تنها رقیبی که با جنگ در اوکراین مخالفه. If you were to end the war, their power would evaporate. اگر شما جنگ رو بهش خاتمه بدید، قدرت اونها ناپدید میشه. Last week, a whistleblower produced WhatsApp messages from Hunter Biden proving that at the very least, his father knew about his influence peddling businesses abroad and probably participated in them. هفته قبلی یه افشاگر یه پیام واتساپی رو آورد و
از هانتر بایدن به نمایش گذاشتش که تو اونجا مشخص بودش حداقل پدرش در مورد این فروش قدرت و فروش نفوذ به بیزینسمن‌های خارجی در جریانه و به احتمال زیاد حتی تو این مسئله مشارکت هم کرده. Quote, I'm sitting here with my father, Hunter Biden wrote to his Chinese partners demanding money. نوشته بود اونجا که من اینجا نشستم با پدرم، در حالی که حالا از اون شریک چینیش تقاضای پول داشتش و اینجوری نوشته بود که بذار منگنه. As much as anything reported about the Bidens over the last several years, this was the smoking gun. در کنار تمام چیزایی که تو این چند سال گذشته از بایدن ها گزارش شده، این یکی مسئله بسیار بسیار مهمی بود و تقریبا میتونیم بگیم این یکی آس دل بود. There it is, right there, in the message. نه همونجا نوشته شده تو مسیجه. That would have been enough to cripple a normal president. It would have been more than enough to keep a normal president from running for office again. این مطلبی بود که میتونه یه رئیس جمهور معمولی رو فلج بکنه. میتونه باعث بشه، انقدر مهمه که میتونه باعث بشه یه رئیس جمهور معمولی دور بعدی نتونه دوباره کاندید بشه و تلاش بکنه واسه ریاست جمهوری. But it had virtually no effect on Joe Biden. Most of ولی the outlets ignored it completely or tried to spin Biden's relationship with his son as some kind of moral victory. ولی تقریبا میتونیم بگیم که روی بایدن هیچ تأثیری نذاشت. خیلی از رسانه‌ها هم سعی کردن کلاً قضیه رو بچرخونن، نبینن و سعی کردن چیز دیگه‌ای تحلیل کنن در رابطه با رابطه بایدن با پسرش، اونم از لحاظ مثلا اخلاقی. Quote, the real meaning of the Hunter Biden saga, as I see it, wrote Nick Kristof of the New York Times, isn't about presidential corruption, but is about how widespread addiction is. جالب، حالا نیک کریستوف اومده نوشته تمام اون چیزی که من توی این مسئله میبینم در رابطه با فساد رئیس جمهور نیست، بلکه در چیزی که میبینم در مورد این گسترش اعتیاد در جامعه است. که مثلا این های بوده نشسته چرت و پرت نوشته. And about how a determined parent with unconditional love can sometimes reel a child back. و اینکه چجوری میتونن یه بعضی مواقع والدین با یه عشق بدون حد و مرز و عشق بدون شرط و شروط دوباره فرزندشون رو به کانون خانواده برگردونن. میگن بایدن ترک کرده دیگه. He actually wrote that. واقعا یه همچین چیزی نوشته. And if you doubt it, you should know that view was common. Here's the take from ABC. اگر شک دارید به این موضوع باید بدونید که تازه این نظریه‌ای که گفتن یا این نقطه نظر تقریبا رایج هم بوده. ببینید الان ABCه. The Hunter Biden story, the scandal, the this, the that, it's also the story of a father's love. داستان هانتر بایدن، حالا رسوایی و اینو اونو همه اینا، همچنین داستان عشق یک پدر به فرزنده. And Joe Biden has never and will never give up on his son Hunter and will never treat him lesser than. و رئیس جمهور به هیچ عنوان از پسرش هانتر امید نمیشه و هیچ موقع اونو کمتر از این چیزی که هست حساب نمیکنه و هیچ موقع عشقش به اون کمتر نمیشه. And so he is a father first. Take it or leave it. خب اون اول از همه یه پدره، میخواین قبول کنی میخواین قبول نکنی. So a whistleblower produces a text message showing that Joe Biden was in the room with his son when his son was selling influence to an enemy power, the Chinese government. خب افشاگر اومده یه تکست مسیج نشون داده که تو مشخص بوده جو بایدن با پسرش هانتر تو اتاق نشسته بوده وقتی که هانتر بایدن داشته کارچاخونی باباشو میکرده، اونم با کی؟ با یک دشمن قدرتمند، یعنی دولت چین. And ABC's take on it, Joe Biden is a father first. Take it or leave it. بعد برداشت ABC از این تکسته اینه که جو بایدن یه پدره، میخوای قبول کن میخوای قبول نکن. What accounts for a response like that? کی میتونه بیاد همچین جوابی رو بده؟ Well, that's the way you talk when you've got nothing to fear from an upcoming presidential election. این جواب کسیه که هیچ ترسی از نتیجه انتخابات آتی نداره. You don't even bother to think of an excuse for your candidate because you don't need to. اصلا حتی دنبال این نیستی که
دنبال یه بهونه باشی واسه یه کاندیدای مورد نظرت، به خاطر که اصلا احتیاجی نیست بهش. Your country has electronic voting machines. Joe Biden got 81 اینجا پاز بزنم، میگه به خاطر که کشورت دستگاه‌های شمارش آرای الکترونیک داره. 1,282,916 votes in 2020, and you're pretty sure he can do it again. جو بایدن در سال 2020 81,282,916 رأی آورده و تو مطمئنی که دوباره میتونه این کار رو انجام بده. In fact, you know he can. فکر میکنی هم شاید خیلی درستی، میدونی که این کار رو میکنه. You're not worried. به هیچ عنوان هم نگران نیستی. But actually they should be a little worried. اما در حقیقت باید یک کم همچین نگران باشین. The people who control Joe Biden, Susan Rice, and the rest know they can continue to run our government, writing the press releases, formulating the policies, and they can do it effectively forever, as long as Joe Biden gets dressed in the morning. خیلی جالب شد. میگه که باید یه خورده نگران باشید به خاطر اینکه آدمایی که دارن جو بایدن رو کنترل میکنن مثل سوزان رایس و بقیهشون، اونا میتونن همینجوری ادامه بدن، تمام بیانیه‌های دولت رو اونا بنویسن، میتونن تمام سیاست‌ها رو نو بندی کنن، میتونن این کارو به صورت طولانی مدت که اصلا نامتناهی ادامه بدن، اما تا زمانی که وقتی صبح میشه جو بایدن بتونه لباسشو بپوشه، زنده باشه. And of course that's their strong preference. البته این قوی ترین ترجیحیه که توی این موضوع دارن، جو بایدن باید زنده باشه که اینا بتونن به نامش این کارا رو بکنن. These are fervent opponents of change. اینا مخالفای سرسخت تغییرن. But the one thing these people cannot control is aging. اما یه چیزی که این آدما نمیتونن کنترل کنن پیر شدنه. Joe Biden is old. He's 80 now. He will be 85 at the end of the next term. جو بایدن همین الان 80 سالشه و در پایان دوره بعدی ریاست جمهوری 85 ساله خواهد شد. People imagine that old age is a long, predictable progression from acuity to permanent unconsciousness. مردم فکر میکنن که سن یه پیشرفت قابل پیش بینی طولانی مدته که از تیزهوشی طرف میاد تا به شلمغزی دائم میرسه. But often that's not at all how it actually works. اما بعضی مواقع اون مسیری که طی میشه واقعا اینجوری نیست. When old people start to slide, they tend to slide fast. آدمایی که سنشون میره بالا وقتی سر میخورن دیگه واقعا خیلی شدید سر میخورن. حالا اینو من تو پرانتز بگم، خودتون تو آشنایی شاید دیدین، طرفو ظرف مثلا 1 سال نگاه میکنید یهو انگار 20 سال پیر شده. عین خود من که ویدیو پارسال هم میبینم میفهمم. Joe Biden has begun that descent. Here he was yesterday. جو بایدن واقعا تو سرازیری افتاده. این ویدیو برای دیروزه. And here's what she wrote to me, and I quote, "You can imagine my joy. She called them right away, and the next day they sent someone out to survey her yard. As Beth wrote, this is the best thing that's happened to rural America since the Rural Electrification Act brought electricity to farms in the 30s and 40s." End of quote. حالا سوای اون متنی که خیلی بی سر و ته بود چون یه تیکشو تاکر کارسون آورده بود، نکتهش اینجا بودش که یه نقل قولی رو میخونه از کسی و در انتهاش میگه پایان نقل قول. End of quote. پایان نقل قول. You weren't supposed to hear that. Joe Biden read the stage directions out loud. شما باید اینو شنیده باشید. جو بایدن اومد اون دستورات روی سن رو بلند خوند. That's like eating the garnish that comes with your entree. You're supposed to know not to do that. دقیقا مثل اینه که شما چاشنی غذاتون رو به جای غذا بخورید. اون چیزیه که شما بدونید، نه اینکه شما بیاید بگی اونو. Joe Biden no longer does. In a year or two, he will be gone completely, and there will be no hiding it. جو بایدن دلی معمولا این کارو میکنه، یعنی چیزی هر چی اونجا بنویسن رو میاد میگه و میگه که جو بایدن قاعدتا تا 1-2 سال دیگه کاملا تعطیل میشه، راهی هم برای مخفی کردنش وجود نداره. At that point, the Democratic Party will face a secession problem. در اون حالت مشخصا حزب دموکرات دچار مشکل انشعاب خواهد شد. If Joe Biden is re-elected next year and then forced to leave office during his term due to disability or death, اگر که جو بایدن سال دیگه انتخاب بشه و به خاطر مرگ یا ناتوانی مجبور بشه که ریاست جمهوری ترک بکنه،
That means Kamala Harris will become president of the United States. اون موقع معنیش اینه که کامالا هریس میشه رئیس جمهور ایالات متحده. And nobody wants that, not even her husband. و هیچ کسی همچین چیزی نمیخواد، حتی شوهر کامالا هریس. In real life, nobody likes Kamala Harris. تو دنیای واقعی هیچ کسی از کامالا هریس خوشش نمیاد. It's not an attack on her. In fact, it's possible to feel pity for someone who's so universally reviled. قصد حمله بهشون ندارم، بلکه دلم میسوزه برای کسی که واقعا به صورت جهانی انقدر منفور باشه. It is instead an observation of unchanging physical reality like gravity or photosynthesis. دقیقا مثل مشاهده یه واقعیت فیزیکی تغییر ناپذیر میمونه، مثل جاذبه یا مثل فتوسنتز. یعنی هیچ امیدی هم بهش نیست عوض بشه. Nobody wants Kamala Harris to be president. No one will benefit. هیچ کسی نمیخواد کامالا هریس رئیس جمهور بشه. هیچ کسی از این اتفاق سودی نمیبره. If she becomes president. حتی اگر رئیس جمهور بشه. So logic suggests there's going to be a change. It's going to have to be somebody else. خب منطق حکم میکنه که باید یه تغییری این وسطا باشه. باید یه کسی دیگه تو داستان وارد بشه. And whoever that person is going to have to enter the race soon before the election after Biden drops out. هر کسی که باشه باید خیلی زود وارد رقابت بشه، یعنی قبل از انتخابات، بعد از اینکه بایدن میره بتونه جاشو بگیره. Who could that person be? We don't know, obviously. This is all just guessing. اون آدمی که میتونه باشه ما که نمیدونیم، ولی اینا که میگیم همش حدسه. But we do know whoever that is will have to have two essential criteria. ولی اینو بدونیم که هر کی میخواد باشه باید حتما 2 معیار ضروری رو داشته باشه. He'll have to be as shallow, ruthless and transactional as Joe Biden is. بخش خندم میگیره. میگه باید سطحی، بیرحم و معامله‌گر مثل خود جو بایدن باشه. And he'll need to have flattery skills that are so polished and advanced they'd be considered superior even in the Saudi royal court. انقدر باید مهارت‌های چاپلوسی و پاچه‌خواری داشته باشه و این مهارتش انقدر صیقلی و پیشرفته باشه که حتی در دربار سلطنتی عربستان سعودی براش برتری محسوب بشه. And there's only one man in modern America who fits that description. فقط یک نفر در دنیای مدرن آمریکا وجود داره که این تعریفا بهش میخوره. Gavin Newsom, the governor of California, and perhaps not coincidentally, Joe Biden's new closest friend. گوین نیوسام فرماندار کالیفرنیا و حتی و همچنین شاید به صورت تصادفی هم نباشه که دوست بسیار صمیمی جدید جو بایدن شده. I am here, Mr. President, Newsom told Biden at an event the two did together last week. I am here as a proud American, as a proud Californian. توی این برنامه که چند شب قبل هم داشتن، هفته قبل هم دیگه داشتن، گوین نیوسام به بایدن گفته من اینجا هستم آقای رئیس جمهور به عنوان یک آمریکایی سرفراز، به عنوان یک کالیفرنیایی سرفراز. Mesmerized by not just your faith and your devotion to this country and the world we're trying to build, but by your results, by your action, by your passion, by your capacity to deliver. مسحور شما هستم، نه به خاطر ایمانتون، نه به خاطر اون از خودگذشتگیتون برای کشور، نه به خاطر دنیایی که میخواید بسازید، نه به خاطر تمام اقداماتی که با نهایت اشتیاق و حرارت انجام میدید، بلکه به خاطر اون تواناییتون برای برآورده کردن. I am mesmerized by you, Joe Biden. من مسحور تو شدم جو بایدن. Imagine saying that as a compliment. تصور کنید یه همچین چیزی رو در قالب تعریف بخواید به کسی بگید. You couldn't do it. Few human beings could do it. نمیتونید این کارو بکنید. تعداد محدودی انسان هستن که میتونن همچین غلیظ پاچه خاری برن، خون بندازن. But Gavin Newsom had no problem at all. اما گوین نیوسام هیچ مشکلی با این قضیه نداره. Those words rolled right off his forked tongue. He never stopped smiling. این کلمات دقیقاً از رو زبان خودش اومد بیرون و به هیچ عنوان هم لبخندش اون وسطا محو نمیشد. So if you're looking for the leader of the coup, there he is right there.
خب اگر دنبال رهبر کودتای بعدی میگردید همینجا جلو چشتونه. خب اینم تاکر کارسون با صحبت خیلی باحال و اون طنز خاص خودش که داره که واقعا جاش تو فاکس نیوز خالیه، گرچه که من خودم خوشحالترم تو توییتر هستش، احساس میکنم خودش هم مخاطبای بیشتری الان داره. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. اگر که اخبار خاموش رو تازه پیدا کردید بدونید که در اخبار خاموش اخباری معمولا کار میکنن، ویدیوهایی میارن که جای دیگه شما پیدا نمیکنید. ممنون میشم اگر سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید در کانال اخبار خاموش و اینکه لطف کنید ویدیو رو لایک بزنید تا به فارسی زبانان بیشتری توصیه بشه. اگرم خیلی حال کردید ممنون میشم به دوستان و آشنایان هم کانال رو معرفی کنید. خوب و خوش و سلامت باشید تا درودی دیگر، بدرود و خدا نگهدار.